بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم يا رحمن يا الله يا أرحم الراحمين. خواهر و برادر عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در برنامه خاص رمضانی ما شما ها هم خوش آمدید. خدای منان را سپاسگزاری میکنیم که باز فرصت عنایت کرد و امروز هم لحظات با هم در مورد رمضان عزیز، در مورد ماه رحمت صحبت داشته باشیم. تمنا میکنم که خداوند که امروز 9 رمضان است و به قول در دهه رحمت قرار داریم، خداوند همگی مسلمان ها را شامل رحمت خودش قرار بده. الله رحمان که بر رمضان منت نهاد و قرآن رحمت، پیام رحمت در همین ماه نازل کرد. سبحان الله. ماه رمضان بهترین ماه ها شد. رمضان قبل بود ولی الله منان خواست به رمضان یک شرف عنایت بفرماید، عزت و وقار برش عنایت بفرماید. کلام پاکش، کلام هدایت، کلام رحمت که قرآن عزیز باشد در همین ماه نازل کرد. و در همین ماه پیام آور رحمت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم در همین ماه بر رسالت برگزید و لقب برش داد که رحمت للعالمین، رحمت عالم ها، رحمت برای جن و انس، برای همه مخلوقات. در همین ماه، این ماه مبارک، این ماه شریف، پروردگار چقدر این عزت میبخشه و پیامبری که رسالت آوردن رحمت از طرف الله برای عالم ها به عهده گرفته، از غار حرا با همین پیام، با پیام رحمت در ماه رمضان پایین میشه. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد. رمضان عزیز مثل که بگوییم از 4 طرف رحمت باران شد. قرآن رحمت، پیام آور رحمت و الله عزیز خزانه رحمتشه که ماه رمضان باشه. یک گنج پر از رحمت برای بنده های مسلمان، برای بنده هایی که به خدا و الله ایمان میارن. یک خزانه را برشان در همین دنیا قرار میده. الله رحمان که بدون شک از مادر به ما مهربان است، ما را مثل که وادار بسازه که بیاییم به طرف خزانه. ما را در همین ماه موظف میسازه که ما روزه بگیریم و روزه را هم
یک نعمت دیگی برای این ماه عزیز رمضان عنایت می‌فرماید. یعنی ماه رمضان میزبان روزه میشه. و در این خزانه که پر از رحمت است، الله کسایی که به ایمان مشرف شدن اینا را میخواهد که هر چقدر بیشتر از این خزانه رحمت بردارن. هر چقدر دوست دارین به نفعتان فکر میکنین جمع کنین. این روزه هم در همین ماه عزیز رمضان فرض میشه بالای ما شما. مثل که ما را الله مجبور میکنه که روزه را بگیریم و روزه را در کدام وقت بگیریم؟ در ماه رمضان بگیریم. خدای عزیز میخواهد که این قرآن را که در این ماه نازل کرد بنده های مؤمنش این را درک کنن، بفهمن، باید پرهیزگاری کنن. روزه را بهترین وسیله پرهیزگاری است در همین ماه عنایت می‌فرماید. مؤمنی که به خاطر الله خورد و نوشش که برش حلال بود، استفاده از لذتی که از همسرایشان می گرفتن حلال بود، اینا را درشان منع میکنه در جریانی که اینا روزه دار هستن. باید پرهیزگاری بکنن، باید توقف کنن، باید جلو نفسشان، جلو خواهشاتشان در اختیارشان باشه. پس بهترین وسیله که انسان به پرهیزگاری سوق پیدا میکنه روزه هست. روزه‌ای که در ماه رحمت برای بنده ها هدیه داده میشه از جانب الله. چی میخواه الله منان؟ که این قرآن رحمت، قرآن هدایت، این نور، این شفا و دواره، این خوشبختی هر دو جهانه ما بفهمیم، درک کنیم و او را در عمل ما تحقق ببخشیم. باید پرهیزگار باشیم. ما در قرآن عزیز وقتی تعریف رمضان میشنویم، اعوذ بالله، شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس و بینات من الهدى والفرقان. سبحان الله. در سوره مبارکه بقره آیت 180 از یک قسمتش است که ماه رمضان است که قرآن در این فرو فرستاده شد. ماه رمضان خداوند شرفیاب ساخت، مشرف کرد با قرآن. چرا؟ تا مردم را راهنمایی کنه، نشانه ها و آیات روشنی از ارشاد است که حق و حقیقت بیان کنه و یک جدایی یا یک فرقان باشه در بین حق و باطل. این کلام الهی. پس ما این رو باید درک کنیم، باید این رو بفهمیم. فهم از این چه رقم پیدا میکنیم که ما پرهیزگاری بکنیم. در آغاز همین سوره مبارکه است که هدی للناس ذلك الكتاب لا ریب فیه هدی للمتقین. کتابی که در او هرگز شک و شبهه نیست. این بدون شک راهنمای پرهیزگاران است. پس این قرآنی که در ماه عزیز رمضان نازل شده، این را باید بنده ها درک کنن، بفهمن، این را با جان و دلشان بخرن، سلول بدنشان با قرآن انس پیدا بکنن. چیکار کنن اینا که قدر بفهمن؟ باید پرهیزگار شوند. ما وقتی پرهیزگار میشیم، قرآن درک کنیم، در کدام وقت؟ در ماه رمضان.
در ماهی که همه خیر و رحمت و برکت و مغفرت و همه نعمتهای الهی داری هست، یک خزانه پر از نعمتهای الهی است. باید ما بریم در اینجا جمع کنیم، بچینیم، یک لحظه هم غفلت نکنیم. یک داستان، یک قصه از یک حکایتی است از یک پادشاهی که او میگه که اعلان میکنه، میگه من از این به بعد هر روز خزانه را باز میمانیم، یک نفر برای 2 ساعت داخل خزانه شود و هر چیز را دوست داره خوش داره برداره ببره. 2 ساعت وقت داشت. میاین به نوبت هر کس که داخل خزانه میشه. یکی از کسایی که داخل خزانه میشه میگه که من پیش خودم یک پلان جور کردم، یک نقشه جور کردم که در این خزانه پادشاه خدا چی چیزا هست، نشه که ما بر خطا شوم بیام از دم دستم چیزایی رو بگیرم و ببرم، چیزای مهمتر و ارزشتر باشه که من هیچ جور ندیده باشم. بیا چیکار میکنیم؟ میرم اول میگردم 4 طرف خزانه رو میگردم، میبینم چی هست، بهترین چیزهایی که بود نشانی میکنم، بعد جمع میکنم میبرم. داخل خزانه میره، ساعتش تعیین شده 2 ساعت. داخل خزانه میره، سیل میکنه، میبینه، میره، ماشاءالله چی چیزایی هست، همه گرانبها، یکی از دیگه بهتر. بالاخره میایه یک تخت بسیار قشنگی رو میبینه و چه تخته. نزدیک میره، بالای تخت میشینه که نرم است و راحت. یک خواب کنم، یک دراز میکشم، یک استراحت بالای تخت کنم. ساعت میبینه که هنوز وقت است. یک ببینم که چی مزه میته. سر تخت دراز میکشه، استراحت میکنه، چشما را پوت میکنه و بالاخره خوابش میبره. یک وقت نگهبان خزانه میآید بالی سر ای جوان که خوابیده سر تخت بسیار مقبول نرم و راحت، سرشانگکش میزنه، میگه که بیدار شوین، شما بیدار شوین که ساعتتون پوره شد، 2 ساعت شد، شما بیرون برین، وقتتون پوره شد. ورخطا بیدار میشه ای جوان که هنوز چیزی رو جمع نکرده، باید بره چیزایی رو جمع کنه، ولیکن همه در خواب گذشت، 2 ساعت پوره شد. وای ویلا، داد و بیداد در سر و رویش میزنه که آخه چیزی رو جمع نکنم، ببخشید وقت پوره شد، 2 ساعت تو وقت داشتی دیگه، بیرون برید. و از خزانه پادشاه خارج میشه و آه و افسوس که هیچ چیزی از اونجا برداشته نتانه است. حال عزیزای من، شما یک خزانه دیگه که پیشتر معرفی کردم، رمضان، خزانه رحمت الهی. حال صاحب این خزانه الله است، خالق غنی. هر چیز شما خواستین در این ماه در این خزانه الله پیدا میشه، ولیکن این هم مدتش کوتاه است، 1 ماه. امروز 9 روزش گذشته رفته. ما چیکار کنیم؟ حال ما میگردیم مثل که خوش کنیم چی چیزهایی است که ما به درد میخوره، امونا رو بگیریم. نشن که یک تخت مقبولی هم پیش روی ما پیدا شد و در سر تخت چشم ما رو بسته کنیم، یک کمک راحت استراحت کنیم که رمضان تیر شده باشه. خدا نکنه، خدا نکنه. عزیزای من، شما بیدار باشین، هوشیار باشین. الله شما رو مهمان کرده. این دسترخوان مبارکش هوار است، پر از نعمت ها رنگارنگ. حال دیگه شما نگردین که کدامشم بگیر، یعنی از هر لحظهش استفاده کن. نماز میخوانی، قرآن میخوانی، طبعا روزه داری. خدا نکنه او کسایی هم که رمضان بیایه و اینا غافل مانده باشن، هیچ روزه هم نگرفته باشن، مسلمانی را هم ادعا کرده باشن، ولی رمضان عزیز آمده، سفره های رحمت الهی پخش شده، ولی کسی نبوده که بالای دلیل سرخوان دستش دراز کنه بگیره. نعوذ بالله.
حال شما در این ماه رحمت هستید. دسترخوان هوار است. 9 روزم گذشته، 21 روز دیگه بود. چشم به هم بزنیم 20 میشه. دیگر روز نشستیم که مردم تبریک عیدی به تبریک میشن. نکنه خدای ناخواسته ما عزیز و فرام مثل او که از خزانه پادشاه برآمد و وا ویلا و آه و افسوس کرد، اطور نکنیم. دست خیر ما در این ماه باز باشه. ما میبینیم که از آسمان الهی برای ما رحمت میباره و از زمین پروردگار عبادات ما و شما به طرف آسمان میرن. این فضای بین آسمان زمین و خود زمین پر از رحمت الهی است. نور است که میباره، رحمت الهی میباره. اجزای ما غفلت نکنیم، بدویم دامن ما را بگیریم، خود ما را با این رحمت مزین کنیم. باز 11 ماه دیگه اگر در اینجا قوت و انرژی نگرفتیم، 11 ماه بطریای ما اگر چارج نداشت، باز پریشان میشیم. دیگه مقاومت از دست میدیم. این شیطان هایی که امروز بسته هستن باز میشن، باز میاین به سراغ ما، باز به گمراهی و شیطنت شروع میکنن. بنابراین عزیزای من در این فرصت باید سخت متوجه باشیم. یک لحظه از پیش ما این غفلت صورت نگیره که ما خدای ناخواسته وقتی بیدار شویم مثل او جوان واره که خزانه های پروردگار دروازه هایش بسته نشود، بسته شده باشه، خدا نکنه. ما رمضان عزیزه که ماه رحمت است، با روزداری روز و شب قرآن، نماز، قیام اللیل، تهجد با اینا پر میکنیم. یک لحظهش خالی نمون. خوابم کنیم، قسم خواب کنیم که خوابم هم در عبادت ما شامل شود. این خوابم هم عادی نباشه. وقتی به بستر خواب میریم بریم به خاطر خواب ما یک وضو بگیریم، باز یک 2 رکعت نماز نفل بخوانیم به خاطر خواب کردن. حاله همون رقمی که پیامبر عزیز ما استراحت میکردن، همونطور حاله در بستر ما دراز بکشیم، روی ما طرف قبله باشه، به دست راست ما استراحت کنیم، وضو کرده استراحت کنیم، 2 رکعت نماز ما رو خوانده استراحت کنیم، دعای ما رو خوانده استراحت کنیم. بسمک اللهم اموت و احیا، به نام الله منان سرکایتان رو به بالشت بگذارین، امو اللهی که میرانه و باز زنده میکنه. دعا کنین که خدایا حالی که سرم ماندم، اگر بیدارم کردی الهی دست مرا رها نکن، چراغ هدایت پیشا پیش من باشه، گمراه نشوم، از حد و اندازه بیرون نروم، و حدودی را که الله تو برم تعیین کردی اونا را مراعات کنم، حرمت از اونا را داشته باشم. الهی کمکم بکو وقتی اگر بیدارم کردی بندگی تو را کرده بتونم، حق بندگی را ادا کرده بتونم. یا الله تمنا میکنم باز رمضان از فردا باز بیدار شم و روزه داشته باشم. یا رب باز جمله دوم بگوین که اگر یا الله اگر بیدارم نکردی، رفت و وقتی ما پوره شده باشه، امشب از خواب بیدار نشیم دیگه، بل لقاء الله پیوسته باشیم. اگر اینطور شد یا رب اگر بیدارم نکردی، حق و حقوقی که از تو بالای ما مانده خدایا، طبعا هزارها حق پروردگار سر ما و شما هست که ادا کردن نمیتونیم. همین که ما و شما رو به رمضان رسانده ای الله دعای ما را قبول کرده. در آغاز رمضان میگفتیم، پیش از رمضان دوستای خدا میگفتن که یا الله ما را به رمضان و رمضان به ما برسان. حالا که ما را رسان، ما تشکری کنیم از الله که خدایا باز در این مهمانیت، در این باغ رحمتت، در این خزانه های رحمتت ما را خواستی،
ما کی شکرانش به جا کرده میتونیم یا الله. او حق و حقوقی که از تو بالای ما مانده خدایا اونا رو تو بزیم، اونا رو تو ببخش برای ما. حالا ما خواب میشم یا الله، اگر بیدارم نکردی وقتم پوره شده بود، حق و حقوقی که من ادا کرده نتونستم در برابر تو، الهی اونا رو بر من ببخش. و حق و حقوقی از بنده های تو مانده بالای من، از بنده ها بسیار حقا مانده سر شما برادر من، خواهرک عزیز، مادرها، برادرها. حق بنده ها زیاد است. حق اولادای ما سر ما مانده، حق پدر مادر ما سر ما مانده، حق اقارب ما مانده، حق همسایه ها مانده، حق استاد مانده، حق امت سر ما مانده، حق فلسطینی ها سر ما مانده، حق سوریایی ها مانده، حق عراقی ها مانده، حق افغان ها مانده، حق کشمیری ها مانده، حق همون کسایی که در هر جا زیر ظلم و ستم دشمنان اسلام قرار دارن، حق و حقوق از اونا سر ما مانده. خدایا حالا که ما بیدار نشوم دیگه دعا کردن نمیتونم، خدایا در حق از اونا الهی حق و حقوق او امتت که سر من هست، الهی تو به ضمیر خودت بگی. با این دعا و با این تمنا سرکایتان در بالشتایتان بگذارید. اگر نماز صبحتان خوانده بودین که یک انرژی میگیرین، یک ضرورت هست، انسان هستیم، به خواب ضرورت داریم که باز دوباره صبح بریم پشت روزگار ما، پشت کار و پشت مجاهدت ما، پشت تلاش ما بریم. یک انرژی و قوت کار داریم، میخوابیم. وقتی باید بیدار شدیم، حالا دیگه شما رمضان هست، ماه رحمت هست، حالا که بیدار شدین دیگه یک تشکری از الله که شب گفته بودین که خدای اگر بیدارم کردی الهی هدایتم بکن. الحمد لله الذي احیانا بعد ما اماتنا و الیه النشور. خدایا تشکر میکنی که بعد از اینکه مرده بودم زنده کردی، بعد از اینکه خواب برده بودم بیدارم کردی یا الله. بودن کسایی که یا شاید کسایی هستن که دیگه بیدار نشوند. حال شما بیدار شدین، رفتین به طرف وضو خانه، وضو گرفتین، دوباره شکرانگی بیدار شدن خوابتانه، 2 رکعت نماز میخوانین، باز میرین پشت کارتون. حال شما روزه دار هستین. وقتی اگر کسی به شما مشکلی ایجاد کرد، کسی در حق شما کدام به حرمتی کرد، به انصافی کرد، اینا را هم اگر نادیده میگیرید، میگه من روزه دارم، حرفی نمیزنید برشان. ما روزه‌ای که ما را به پرهیزگاری میکشد، از خورد و نوش و از خریزه های انسانی ما استفاده نکردیم، جلوگیری کردیم. این کار ما سبب میشه که نور قرآن، نور این قرآن رحمت در قلبهای ما بتابه، قلبهای ما را استوار کنه، بشاش بسازه، با نشان بسازه. دعایی هم هست که ما از پیامبر عزیز ما داشتیم در از قرآن میگه یا الله قرآن بهار دلم بگردان. پروردگارا قرآن نور سینه های ما بگردان. یا الله از بین برندی غم و اندوه ما بگردان قرآن. ما وقتی پرهیزگار شدیم حال قرآن باز کنیم. شما اگر از طرف روز فرصت پیدا میکنین، روزه هم دارین، یک بار قرآن ورق بزنید، به معنایش یک دفعه توجه کنین، تفکر کنین، عمیق شوید. در حالی که شما روزه دارین، شما شاید بارها او قرآن آیت خواندین، معنایش خواندین، فکر کردین، اما آله برکت ای رمضان عزیز
برکت روزی شما یک نور در افکار شما تابیده، در قلب شما یک نور هست که یک چیزهای جدیدی از اینجا میافید. روشنی های دیگی در قلب شما از قرآن میتابه. یا الله، این جمله نو است، این مفهوم نو گرفتم از این قرآن. عجایب قرآن هیچ وقت پایان نمیافت. معجزه های قرآن هیچ وقت پایان نمیافت. هر قدر علم انسان بالا میره، هر قدر پرهیزگاری شما به مراتب بالاتر میره، از قرآن هم تو چیزهای جدید کشف میکنید. شما گروید قرآن میشین، عاشق قرآن میشین، بغل میکنید قرآن. بنابراین قرآن عزیز در این ماه رحمت چنان شهکاری ها، چنان حماسه ها می آفرینه که در قبل از رمضان نکرده بود. شما متوجه نشده بودید، برای شما او اثر نداشت. حال شما از برکتی ماه رحمت قرآن مجید وقت باز کردید، در حالتی که روزه دارین شما میخوانید، تفکر میکنید. وقتی انسان در تو حالت خودش، انسانی که ایمان داره و هوشیار است، عاقل است، از این ساعت ها و لحظات ملکوتی این روز که روزه داره استفاده میکنه. از این دسترخوان رحمت نصیبش جمع کرده میره و شب نماز میخوانه، تراویح 20 رکعت میخوانه، تهجد میخوانه، نوافل میخوانه، خستگی احساس نمیکنه. قرآن باز ورق میزنه، باز با قرآن تدبر میکنه، تفکر میکنه. جبرائیل علیه السلام در رمضان می آمدن قرآن میخواندن برای پیامبر عزیز. پیامبر قرآن میخواندن، جبرائیل گوش میکرد. دوستای الله بودن که در همین رمضان هر روز یک ختم میکردن. بعضی ها بودن در 3 روز یک ختم میکردن، بعضی ها در هفته میکردن، بعضی در ماه که حتما ختم میکردن. او ختمی که ما میکنیم که سریع میخوانیم و هیچ هم تدبر و تفکر نمیکنیم، اطور نیست. قرآن با تعنی، با تفکر، با تعمق میخواندن، روح میگرفتن، خسته نمیشدن. هر قدر تکرار این معجزه قرآن است، تکرار شما بخوانید خسته نمیشید، کهنه نمیشه. این ماه عزیزی که ما میبینیم تاریخ شما وقت ورق بزنید، رمضان عزیز وجود داشت، ولی روزه در سال 2 هجری برای ما هدیه از آسمان ها پایین شد. الله آیت ها را نازل کرد که پیامبر عزیز اعلان کردند که ای امت من، پروردگار باز شما را با یک نعمت دیگه افتخار بخشید، روزه را در رمضان برای شما فرض کرد. هنوز بلد نشده بودن، هنوز تجربه روزه‌داری را برای 1 ماه مسلسل نداشتن. 17 روز از رمضان میگذره، گرسنگی از روز، گرمی. یک بار دشمن کینه دل لشکر کشی میکنه، غزوه بدر. یاران با وفای پیامبر تجربه جنگ هم نداشتن، تجربه روزه هم نداشتن، ولی 17 روز مسلسل روزه گرفته بودن. قلبها صیقل شده، وجود قوت پیدا کرده، در حالی که گرمی هست، تشنگی هست، گرسنگی هست، باید ضعیف شده باید. الله من اون چی میخواه؟ این بنده های
مخلصشه. این بنده هایشه که به خاطر او خانه هایشان ایلا کردن، آمدن مهاجر شدن، یکی دیگه اونا را در آغوش گرفت، انصار شدن. اینا را در امتحان دیگه قرار میده. جنگ است. 3 برابر از اینا نیرو تهیه کردن. دشمن آمده با دندان مسلح، تجربه های جنگی دارن، وسایل دارن. پیامبر عزیز فقیر هستند، سواری ندارن. یکی اگر کار داره، یکی شمشیر داره، یکی دیگه چیزی نداره. ولی ایمان است. رمضان است. رمضان ماه رحمت است. این 2 صف روبرو میشن، حق و باطل. ایمان است طرف، جهل است، شرک از طرف. پیامبر عزیز رمضان وسیله پیروزیشان میکنه. ماه رحمتم روزه را وسیله سازی میکنه برشان که پیروزیشان تحقق پیدا کنه. نصرت الهی از آسمان میریزه برایشان. رحمت الهی سر لشکر پیامبر میباره. دشمن ذلیل و خوار، سرافکنده، خجالت شکست میکنه، فرار میکنه. سرانشان به خاک خون میفته. شما وقتی میبینید در همین رمضان اکثر غزوات پیامبر یا آمادگی گرفتن برش، در رمضان آمادگی برای رفتن به جبهه گرفتن، و یا بعض وقتا هم در رمضان مژده های پیروزی برشان داده شده، پیروز شدن. فتح مکه است. بسیار غزوات هست که میبینیم در رمضان مجاهدین پیروز میشن. او بزرگا، او سردمدارا، او عزیزایی که از ما پیش ایمان آوردن، که ما دعا میکنیم خدایا اونایی که از ما پیش ایمان آوردن، خدایا در دل ما در برابر از اونا کینه و کدورتی نداشتیم، خدایا اونها را مغفرت کن، ما اونها را دوست داشته باشیم. خدایا صحابی پیامبر بودن، یاران پیامبر بودن، اهل بیت پیامبر بودن. ما در حق از اونها نیکی ما را اظهار میکنیم، محبت ما را اظهار میکنیم. خدایا ما را به مسیر از اونها ببر میگیم. اونها تشریف آوری رمضان انتظار میشدن، شادمانی میکردن، خدایا این رمضان به ما بیار. چرا؟ اونا کیفش گرفته بودن، لذت برده بودن، مزه رمضان چشیده بودن. اونا سعادتی که شامل حالشان میشد صفا و صمیمیت بود، مهر و محبت بود. سبحان الله. اخلاص بود، برادری بود، عفو بود، گذشت بود. از هر ماه این رمضان به این رمضان دیگه بیشتر شدن میرن. اونا به هم مثل خشت‌های یک دیوار به هم محکم میشدن. هر رمضان که میامد قلب‌ها منور میشد، فکرها صیقل میشد، آغوش‌هایشان بازتر میشد، یکی دیگر را در آغوش میگرفتن، بخشش و مرحمتشان بیشتر میشد، برادریشان. از این خاطر انتظار رمضان میشدن که یا الله این ماه مبارک نصیب ما بکن. ما عزیزای ما، شما که روزه دار هستید، شما که امروز سبا ماه رحمت، دهی رحمت و دهی مغفرت میگذارین، میرین و دهی مغفرت، که مغفرت الهی دیگه شامل حال ما و شما شود. شما هر روز از روزتان تیر میشه، باید شخصیتتان بهتر شود، فکرتان بهتر شود، عملتان بهتر شود، مهر و محبتتان به یکی دیگه زیادتر شود، عفو و گذشتتان بیشتر شود. دیگه شما شخصی که امروز هستین، شخصی دیروز بودین، امروز دیگر رقم هستین، بهتر شده میرین. ما او خواهر عزیز ما که همسرش هست در خانه، وقتی شما افطار کردین بخیزید یک بار پیشانی شوهرتان بوسه کنید،
بگوین من حال قدرت میفهم. من میفهم که تو چقدر من دوست داری، چقدر تو به خاطر ما زحمت میکشی، میری خودت به زحمت میسازی، یک لقمه نان حلال برامون میاری. اگر تو نباشی ما خانه ما تاریک میشه. تو چقدر با ما مهربان هستی، تو چقدر پدر مهربان بر اولادهای ما هستی. بخزین یک بار پیشونیش بوسه کنید. تعجب خواهد کرد که چی شد خانم؟ ما امروز تأثیر روزه هست، برکت روزه هست. برای من این روزه این پیام داد که من تو را باید دوست داشته باشم، من تو را باید احترامت کنم، من تو را قدرت باید بفهمم. این پیام برای من در دلم الله گذاشت. این روزه بود که یک بار محبت تو در دلم جوش کرد، زنده شد. برادرک عزیز، اگه خانم داری، افطار کردی، نماز در مسجد خواندی، شام آمدی، یک بار سر خانمت بوسه کن. اولادکایت در آغوشت بگی خدا من شما چی نعمتایی که به من دادن. شما اگر نمی بودین خانه من خالی بود. من یک کنج میشستم، کی به من چای میارد، کی نان پختن میکرد، کی میامد بابا جان میگفت، کی آقا جان میگفت. اینطور استقبال کنید و بگوین که ما وقتی از مسجد می آمدم این رمضان تاثیرش و یک بار در دلم یک چیزی گشت که بیایم شما را در آغوش میگیرم، شما را برایتان مهر و محبت کنم، شما را با چقدر دوست دارم. و وقتی بیرون میرم زحمت میکشم به خاطر که یک لقمه نان بیارم، وقتی خانه میام تمام زحمتم کلش خلاص میشه، استوار میشم، غم یادم میره. فرزندای عزیز، دخترک من، پسرک من، عروس من، داماد من، شما محبت کنید. او موی سفید داره، او پیچ سفید داره، او پدرکایتانه، مادرکایتانه، خاله هایتانه، کاکا، ماما، هر کسی که در خانه شما هستن، نزدیک شما هستن، همسایه ها را. شما وقتی که افطار کردین در خانه که هستین، یک دفعه شما من کار کنید. عروس عزیزم، خوشیت دستکاش ماش کن. تو چقدر مهربان هستی مادر جان. تو که مرا دوست نمی داشتی، برای بچیت نمی گرفتی مرا. خسرتان هم ترس. محبت کنید برش. خسر جان، تو مثل پدر مرا چقدر دوست داری. تو که هر وقت میبینم فکر میکنم پدر من میگه هست. پشتم استوار هست. شما کوه پایه ها هستین. خدا عمرتون رو دراز کنه. ما کوتاهی میکنیم، عزت شما رو کردن نمیتونیم، براتون نزدیک کردن نمیتونیم. تو که شما بگید چیکار میشه؟ واقعا او پدر شما میشه. اگر کوتاهی کرده بودین، اگر کدام چیزی شده بود، کلش یادش میره. در حق تا دعا میکنه که مادرکم چی شد تو چطوری تو محبت طور خورد؟ قربان شما پدر جان، من این رمضان مبارک روزه را که میرفتم تو دل محبت شما ایجاد شده رفت. بالاخره دیگه خود گرفتن نتونستم، آمدم برات گفتم من شما رو بسیار دوست دارم، پدرم هستین شما. خسر عزیز، خوشو تو مینمت مهربان شو سر داماد، سر عروست. عروست برو بغل کن. تو دخترک مارستی مادر جان، من بر تو خوشوگی کردیم من دفعه ببخشی. من در رمضان شریف بسیار دل باز شد. خدا این رمضان بارها بیاره بر ما. شکر که در رمضان رسیدیم. این رمضان چقدر مهربانی بر ما ایجاد کرده، رحمت الهی شامل حال ما شده. و شما را قدر دوست دارم، پیشتر هیچ فکرم نمیفهمیدم که شما چقدر مهربان هستین، چقدر شما خداوند بر ما داد. دخترم اگر رفت عروسی کرد، خداوند بر من دختر دیگر داد. عروسم تو دخترم هستی. نواسه اگر کایتان هم دوست داشته باشید. او وقت است که رحمت الهی در این خانه میباره. ملائکی رحمت از پلوی شما دیگه دور نمیره. شیطان که بسته است. او خوی شیطانی هم اگر در اون خانه یگان وقت سرازیر میشه، اونا هم دیگه مجالش نیست، اونا کوچ میکنن میره. خانه هایتان جنت همین دنیا بسازید. دروازه های جنت که باز است. کسایی شاید اگر از پیش شما میرن، روحشان میره جنت. اما خانه های ما جنت شود.
جای کار ما برای ما جنت شود، مکتب ما، دانشگاه ما، پوهنتون ما، دکان ما، محله ما، مملکت ما. دعا کنیم که خدایا این ظالمایی را که هیچ رحم نمیکنن، رمضان هم نمیشناسن، ماه رحمت هم نمیشناسن، خدایا اینا را هدایت بکن. در دل از اینا هم یک رحم بیار که اینا هم انسان‌های درست شود، در اینا مهر و محبت ایجاد شود. چقدر کشتن، چقدر خراب کردن، چی میخواین، تا کی کل دنیا رو به کام خود فرو میبرن. امروز سبا میمرن، هم اینا هم میمرن که مردن. چقدر ظالمان مرد و رفت، چقدر جهان کشاها مردن رفتن، نام بدشان ماند. صحابه هم رفتن، پیامبر عزیزم رفتن، نام نیکویشان در قلبهای ما نقش بسته کردن. وقتی ابوبکر میگیم رضی الله عنه میگیم، اگر عمر میگیم عمر عادل میگیم، خدا از اونها راضی باشه میگیم. ستاره های درخشان نبوت پیامبر عزیز ما در اطرافشان داشتن، میدرخیدن. ملائکه از آسمان وقتی نگاه میگه زمینه که ستاره ها میدرخشن، قرآن های محرک بودن. شاگردان با وفای پیامبر بودن. برادر عزیز من، خواهر عزیز من، بیاین یک کار دیگه بکنیم. چند دقیقه مختصر و ختم برنامه مونده. در همین رمضان پیامبر عزیز در غار حرا بودن، جبرائیل امین آمد نازل شد، خداوند روان کرد، پیام آورد برای پیامبر. چیکار کرد؟ پیامبر در آغوشش گرفت. پیامبر دیدن جبرائیل علیه السلام، خودشان صحبت میکردن. بعد از اون پیامبر در آغوش خود جبرائیل گرفت، پچق کرد، اقرأ، اینا کرد، بخوان. پیامبر عزیز چی بخوان؟ اقرأ بسم ربک الذی، اقرأ بسم ربک الذی خلق، به نام امور ربت بخوان. امیر یک دفعه شما تصور کنید، اینطور احساس کنید در این ماه رحمت، همون ماه رمضان است، احساس کن که خودت مخاطب جبرائیل علیه السلام است. آمده جبرائیل علیه السلام تا آغوشش گرفته، پچقت میکنه، میگه بخوان، بخوان. چی رو میخوانی؟ قرآن رو بخوان. او جبرائیل تو رو در آغوشش گرفته، اما تو احساس کن دیگه که پیغمبر نمیآید، دیگه جبرائیل خود نمیه پیش ما. همین احساس کن که جبرائیل امروز این قرآن مخاطبش کی است؟ ما و تو هستیم. قرآن رها کردیم. آلی در این رمضان احساس کن که جبرائیل علیه السلام آمده تو را در آغوشش گرفته، میگه بخوان. دیگه نگو چی بخوانم، حال تو میفهمی چی رو بخوانی. قرآن رو بخوان، قرآن رو باز کن، قرآن رو بخوان. تو روزه داری، فکر گذارش، جملهش معنایش ببین، فکر کن چی میخواه قرآن. این قرآن کلام الله، الله میخواه. پیامبر میگن اگر شما میخواید الله با شما حرف بزنه، قرآن بخوانید. آله الله مخاطبت است، تو رو میخوانه، الله برای حرف بزنه. پدر و مادر عزیز، اولادکایتان به قرآن انس بدین، به رمضان انس بدین. رمضان میگذره میره. او آدمی که در خزانه پادشاه رفت 2 ساعت در خواب تیر شد، این روز تیر میشه، گرچه چقدر طولانی هست. امروز یکی از کشورها را میگفتن که 2:30 نصف شب سحر ختم میشه و 12 شب دوباره افطار میشه. یعنی اینا 2.5 ساعت فرصت دارن که غذا بخورن. 2.5 ساعت از خوردن روش اینا را
اجازه است برشان بعد از باز زبانکای مبارکشان، باز وجودشان، باز سلول بدنشان باید روزدار باشه. چقدر طولانی هست. گرمی هست. حال در هر جای گرمی هست، در همون عربستان گرمی هست. ولی پدر عزیز، مادر که بچه اگه کار فراموش نکنید، ایگه کارم عادت بتین، انشاءالله که 9 روز شده شما کردین این کارتانه، باز هم خیر است، خورد نگوین، در سحر بیدارشان کنین، سحر یک لقمه نان بتینشان که بچه تو روزه بگی. ولی که طبعا او اگر که جوان نشده روزه سرش فرض نیست، ولی عادتش بتین. بیا چای صبح نتین، چای صبح نخورین، شما هم بیازو نمیخورین. ساعت 10 شد مادر جان گوش نشده میگن بتین برش یک چیز نوشجان کن. یعنی حال بیا بچه روزی تا افطار کن. روزی تو تا اینمی وقت بود. بر سرکش سلا کنین، دا آوشتن بگن قربان شم تو روز روزدار بودی. سبحان الله. که خدا به اون کاری که شما کردین خدا گناهان گذشته هایتون میبخشه. در اون خانه رحمت هم میاره. اونم بچه شما صبح مجاهد است، اما دختر شما صبح یک عالمه میشه، یک مجاهده میشه، در اسلام خدمت میکنه، برای شما خدمت میکنه، عصای پیریتان میشه، عزت و آبرویتان امو که شما شریک میسازه. در پس پیری شما را اعلان نمیکنه، شما را در خانه های پیر نمیمانه. حال خانه های من نمیفهم راحت ماندن نامش چی مانده. اونا تاج سرشان هستین، شما گلهای سر سبدشان هستین در خانه هایشان. آلوگه کاره آموخته کنید بیاین با شما روزه بگیرن. دیگر روز تا 11 برش دوام بدین. ساعت 11 شد اگر گرسنه نشد بیا بچه مال افطار کن، روزی تو افطار میشه. حاله بیا اما تو برین. یک وقت میبینین که دختره که 9 سالی شما که هنوز جوان نشده، بچه اگر که 12 ساله و 13 سالی شما که هنوز جوان نشده، در همین روز طولانی یک روز پوره گرفته، در افتخاراتش میباشه. شما وقتی که جوان شد قسم میکنین که بچه اگر که من روزایش این قسم روزه میگرفت، بالاخره یک روزه در همون روزای طولانی یک روز کامل گرفت. تمام فشار نیارین سرش، همونطور تربیه میکنین شما. رمضان برای تربیه ما هست، ماه رحمت، ماهی که خداوند عزوجل تمام گناهان ما را میبخشه. شما میگه اگر کسایی که به ایمان و اخلاص به نیت ثواب روزه میگیره خدا گناههای گذشتهش میبخشه. شما تا شبها تراویح نماز تراویح میخونید، خسته نشین، خستگی احساس نکنین، خستگی رو بگذاریم کنار. بسیار دم گرفتیم، 11 ماه ما و شما استراحت کردیم. پس است بنابراین عزیزای من از هر لحظه ای ماه رحمت استفاده شد. شما نمونه ها برای خانواده هایتان باشید. مهر و محبت یکی دیگه هر روز به یکی دیگه زیاد شده باشه. این کدورت ها را کنار بگذاریم. نشیم معطل عید نشویم که باز عید آمد آشتی میکنیم. الحمدلله رمضان آمد خیر دیگه، خب باشن باز در عید انشاءالله باز خبرشان نمیگیره. نکنیم، در عید میرسیم نمیرسیم، عجل بالای سر ماست. در هر لحظه آمدنی هست. یک بار اگر فرصت ما پوره شده بود و برد دست ما را گرفت، شما اگر از یک کس آزرده رفتین، کینه در دلتان مانده بود یا در دل از او مانده بود، چطور جواب میتین؟ در او گور آرام خواب کردن نمیتونین شما. بنابراین ماه رحمت است، ماه بخشش است. اما تو که الله میبخشه شما هم بخشنده باشید، شما هم ببخشید. تال نتین، لحظه از پیشتان میره. وقت اگر فوت شد باز جواب دادنش سخت است. تمنا میکنم که خداوند کسانی را که زمینه تبلیغات دیگه بر ما میسر ساختن، بر شما زمینه ساختن که شما گوش کنین، بر ما زمینه سازی کردن که ما بگوییم. خدا اینها را در اجر و حسنات ما و شما شریک کنه. شما هر قدر کار خوب انجام میتین برای یک کسی که شما را وسیله سازی کرده برتان، بر از اون خیرتان میرسه. صدقه های جاریه شود. دستان در کاران شبکه جهانی مبارک وصال حق، خداوند موفقیت بیشتر نصیبشان بکنه.
خدمت بیشتر خداوند درشان لطف کنه. شب و روز در خدمت امت باشن. ما انشاءالله تا روز سه‌شنبه دیگر همین ساعت شما را به الله منان می سپارم. تمنا می کنم جایایی که هنوز افطار نکردین خداوند در افطار شما را مورد نوازش خودش قرار بده. خداوند نعمتهای حلال و فراوان نصیبتان بکنه و توان داشته باشین که فردا هم باز روزه بگیرین، شب هم توان از این داشته باشین که در قیام، در نماز، در قرآن خوانی سپری کنین. و عزیزای هم که اگر افطار کردن خداوند روزشان قبول بکنه، توفیق بده که باز هم فردا روزدار باشن و قرآن خوان و نماز خوان باشن. شما را به الله منان می سپارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سبحانك اللهم و بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک. خدا یار و مددگار شما.